آیا آماده‌اید تا سفری شگفت‌انگیز به دل کشوری ناشناخته کنید؟ جایی که رودها، جنگل‌ها و رازهای پنهان داستان‌های عجیب و جذابی برای گفتن دارند. کشوری که هر آنچه فکرش را می‌کنید از زاویه‌ای کاملاً متفاوت به شما نشون میده. در دنیای مدرن امروزی هر کسی در شرایط مناسبی زندگی نمی‌کنه. چه در آسیا و چه در آفریقا، انسان‌ها در جوامعی هستند که به سختی به زندگیشون ادامه میدن. امروز میخوایم با یکی از این کشورها آشنا بشیم. کشوری بسیار شلوغ و غرق در بی‌نظمی که در هر قدم با جمعیت زیادی روبرو میشید و بیش از نیمی از جمعیتش در فقر شدید زندگی میکنند. این کشور بنگلادشه که با نام رسمی جمهوری خلق بنگلادش کشوری است در جنوب آسیا و توسط کشور هندوستان محاصره شده و فقط از جنوب شرق با میانمار همسایه است. این کشور 147,000 کیلومتر مربع مساحت داره، اما با این مساحت کم 175 میلیون نفر در اینجا زندگی میکنن. بنگلادش هشتمین کشور پرجمعیت جهان و یکی از متراکمترین اونهاست. داکا پایتخت بنگلادش نزدیک 24 میلیون نفر جمعیت داره و از این نظر پرجمعیت ترین شهر بنگلادش و نهمین شهر پرجمعیت جهان محسوب میشه. زبان رسمی این کشور بنگالیه. حدود 90% مردم بنگلادش مسلمان بوده و اکثر اونها سنی مذهب هستند. 8% بنگلادشی ها نیز به آیین هندو اعتقاد دارن. بنگلادش کشوریه که خیلی از انسان‌ها دوست ندارن به اونجا سفر کنن. به عنوان مثال هنگام ورود به داکا پایتخت بنگلادش خودتون رو در کانون توجه بسیاری از انسان‌ها می‌بینید. اگرچه انسان‌های خونگرم و خوش برخوردی هستند، اما پس از مدتی از توجه بیش از حد اونها خسته میشید و دوست دارید که اونجا رو ترک کنید. به محض ورود به شهر داکا با صدای بلند بوق ماشین‌ها روبرو میشید که هیچ وقت تمومی نداره. وسایل حمل و نقل عمومی در بنگلادش از تنوع زیادی برخورداره و همه سلیقه‌ها رو پوشش میده و شما میتونید انتخاب کنید با وسیله نقلیه مربوط به کدوم قرن جابجا بشید. یکی از این وسیله‌های نقلیه که دیدن اون باعث ناراحتی زیاد شما میشه ریکشاست. ریکشاها توسط انسان‌ها رونده میشن و شغل خیلی از مردان شهر داکا هم همینه. قایق‌هایی که روی رودخونه‌ها فعالیت دارن نیز گزینه مناسبیه برای فرار از شلوغی و ترافیک شهر. این کشور در سال 2018 جایگاه کثیف‌ترین هوای جهان رو از آن خود کرده. یکی از دلایل کثیف بودن هوای این شهر بالا بودن جمعیت نسبت به مساحته و به همین نسبت بالا بودن تعداد وسایل نقلیه موتوریه. ممکنه شما بتونید با شلوغی و آلودگی این کشور کنار بیاین، اما جدای از این نمیتونید با غذاهایی که میخورید اعتماد داشته باشید. غذاهای هر کشور یکی از جاذبه‌های مورد توجه گردشگرانه، اما به احتمال زیاد مشاهده نحوه آماده سازی غذاها در بنگلادش شما را از سفر به این کشور پشیمون میکنه. مردم این کشور به بهداشت محیط زیاد توجه نمی‌کنند. همانند کشور هندوستان از ادویه‌های زیادی در غذاشون استفاده کرده و اونها رو در روغن‌های نچندان سالم سرخ می‌کنند. دوست خوبم، ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب از کانال ما حمایت کنید. یکی از معدود جاذبه‌های گردشگری این شهر که با رنگ صورتی خود جلب توجه می‌کنه، ساختمان پارلمان این کشوره که امروزه به یک موزه تبدیل شده. در راه استقلال بنگلادش خاطرات زیادی بر روی این بنا نقش بسته و یادگاری است از استعمار انگلیس در این سرزمین. با خروج انگلیس از هندوستان در سال 1947 این ناحیه به دلیل مسلمان بودن اکثریت جمعیتش به همراه پاکستان از هندوستان جدا شد و پاکستان شرقی نام گرفت. در ادامه بنگلادشی که به دلیل تبعیض مذهبی از هند جدا شده بود، به دلیل فاصله 1600 کیلومتری از مرکز و اختلاف زبانی با پاکستان اردو زبان، خود را قربانی بی‌عدالتی اقتصادی و قومی دید. در سال 1971 این انزجار باعث بروز جنگ داخلی شد و تونست با کمک هند از پاکستان جدا شده و به استقلال برسه. اما این پایان ماجرا نبود و تبعیض و بی‌عدالتی همچنان با سرنوشت این مردم گره خورده بود. همونطور که در رسانه‌ها شاهد بودید،
در سال 2024 دولت بنگلادش مصوبه‌ای که قبلا اجرا می‌شد و کنار گذاشته شده بود رو دوباره به تصویب رسوند که به موجب اون قرار شد نیمی از پست‌های استخدامی کشوری برای بعضی گروه‌های خاص در نظر گرفته بشه. معترضان این مصوبه رو مصداق تبعیض و انحصار طلبی و عدم شایسته سالاری دونستن و شورش کردند. اگرچه دولت در ادامه عقب نشست و اکثر سهمیه‌ها لغو شد، اما معترضان و مخصوصاً دانشجویان خواستار عدالت برای خانواده‌های کشته شدگان بودند. در نهایت پس از نزدیک به 20 روز اعتراضات خونین، نخست وزیر استعفا داده و بنگلادش را به مقصد هند ترک کرد و مردم پیروز انقلاب شدند. این کشور فاقد مواد معدنی و ذخایر زیرزمینی قابل توجهه. علیرغم این کمبودها، مردم بنگلادش در چند دهه اخیر بسیار تلاش کردند که به کشورشون سر و سامون بدن. اما به سبب واقع شدن در کنار خلیج بنگال و اقیانوس هند، در تابستون‌ها این کشور به شدت در مقابل سیل‌های ناشی از جریان‌های موسمی آسیب‌پذیره و سالانه صدها نفر قربانی این باران‌های موسمی میشن. بنگلادش در جلگه هموار بنگال جای گرفته و به دلیل نزدیکی این کشور به خط استوا دارای آب و هوای گرم و مرطوبه. این سرزمین بسیار حاصلخیز بوده و حدود 40% جمعیت بنگلادش به کشاورزی مشغول هستند. بنگلادش در چند سال اخیر در رده‌بندی‌های اقتصادی دائما در بین چند کشور با رشد سریع اقتصادی جای گرفته و در طول 10 سال درآمد سرانه‌اش 3 برابر شده. بنا به نظر کارشناسان بنگلادش، با این جمعیت زیاد و رشد اقتصادی که داره، در آینده جایگاه بسیار بهتری نسبت به شرایط امروزی خود خواهد داشت. اما علیرغم این، امروزه نزدیک به 5 میلیون نفر از مردم از نیازهای اولیه زندگی محروم هستند و در زاغه‌هایی در اطراف شهر و در شرایط بسیار بدی زندگی می‌کنند، در حالی که حتی پایتخت کشور فاصله زیادی از شهرهای توسعه یافته داره. به راحتی میشه به اوضاع وخیم زندگی این مردم در این زاغه‌ها پی برد. پول رایج بنگلادش تاکای بنگلادش نام داره. در اینجا انسان‌ها برای درآمدی حدود $100 مجبور میشن در شرایط بسیار سخت کار کنن و حتی برای گذران زندگی کودکان و نوجوانان بسیاری به جای مدرسه راهی کارگاه‌های تولید لباس میشن. خیلی از اونها تعطیلات آخر هفته ندارن و در فصل تابستون در محیطی گرم و مرطوب و نفسگیر کار میکنن. بنا به داده‌های موجود، این کشور در صدر کشورهایی با بیشترین میزان کودکان کار جای گرفته. جمعیت زیاد و بیکاری شرایط سخت زندگی رو برای این مردم به ارمغان آورده، به طوری که برندهای معروف اروپایی ترجیح میدن به جای کشور خودشون در اینجا کارخونه بزنن و از این نیروی کار مازاد و ارزون استفاده کنن. بسیاری از تولیدی‌ها فضای کوچک و نامناسب دارن و حتی فضای بیرون تولیدی‌ها بسیار کثیفه. اینجا بستر یه رودخانه خشک شده است که تمام اون باز و بالاها پر شده. دوست من، اگه هنوز لایک و سابسکرایب نکردی، الان وقتشه. زنگوله هم بزن تا از ویدیوهای جدید ما باخبر بشی. بر اساس تحقیقاتی که توسط دولت صورت گرفته، مخصوصاً در رودخانه بوریگانگا در شهر داکا با 21,000 متر مکعب فاضلاب صنعتی روبرو شدند. کارخانه‌های صنعتی با فاضلاب‌های سمی که حتی اسم خیلی از اونها رو تا حالا نشنیدین، رودخانه‌های شهر رو آلوده می‌کنن و به همین دلیل هم ساکنان اطراف رودخانه‌ها با بیماری‌های زیادی دست به گریبانند. بسیاری از کارگران این تولیدی‌ها به دلیل شرایط غیر استاندارد کاری و تماس با مواد شیمیایی کمتر از 50 سال عمر می‌کنند. بنگلادش تنها با کودکان کار و کارخانه‌های غیر انسانی تولید لباس شناخته نمیشه. در اینجا گروه‌هایی وجود دارند که برخلاف فرهنگ و آداب جامعه زندگی می‌کنند. یکی از این جوامع هیجراها هستند. هیجراها که در بسیاری از کشورهای جنوب آسیا حضور دارند، خودشون رو جدای از مرد و زن به عنوان جنسیت سوم معرفی می‌کنند. بنا به گفته‌ها در بنگلادش نزدیک به 50,000 هیجرا وجود داره. هیجراها معمولاً لباس‌های رنگارنگ می‌پوشند و آرایشی غلیظ دارند. برخی از مردم در کشور اعتقاد دارند که هیجراها از قدرت‌های غیر طبیعی برخوردار هستند. به عنوان مثال، برای اینکه زوج‌هایی که ازدواج می‌کنند در آینده صاحب فرزند بشن، به هیجراها در عروسی پول خوبی میدن و از اونها میخوان که در عروسی برقصن. این انسان‌ها در کنار این درآمدها که به این شکل به دست میارن، ممکنه که در هندوستان یا بنگلادش به عنوان کارگران جنسی نیز به کار گرفته بشن.
در میان مردم جمعیت زیادی هم هستن که هیجراها رو دوست ندارن. اونها میگن که هیجراها در خیابونهای بنگلادش از مردم به زور پول میگیرن. بعضی‌ها از اونها میترسن و فکر میکنن که اگه پول ندن بلای بدی سرشون میاد. البته هیجراها میگن که اگر کار پیدا کنن حتما کار میکنن. اما در کنار دیندارانی مثل بنگلادش این امر غیر ممکن به نظر میاد. هیجراها خودشون رو ترنس‌های مسلمانی میدونن که از طرف خدا انتخاب شدن و در مناطقی که تونستن جمعیتی تشکیل بدن مساجدی رو برای خودشون ساختن و اونجا به عبادت میپردازن. در کنار این در این کشور فحشا کاملا آزاده و دولت در این مورد دخالتی نمیکنه. برخی از دختران جوان و نوجوانانی که خانواده اونها به دلیل فقر برای اداره زندگی خود با مشکلاتی مواجه هستند به عنوان کارگر جنسی فعالیت میکنن. به طوری که در کشور مناطق بسیاری وجود داره که هتل‌هایی در اونجا به این کار مشغول هستند. حتی این مناطق تبدیل به جاذبه‌های گردشگری شدن. زیرا کسانی که به بنگلادش سفر میکنن از روی کنجکاوی و برای آشنایی با محیط به این مناطق سر میزنن. این کشور از کشورهایی با کمترین میزان سواد خواندن و نوشتنه و از هر 10 نفر تنها 3 نفر سواد خوندن و نوشتن دارن. وضعیت در میان دختران بسیار بدتره، زیرا اونها در سنین کم مجبور به ازدواج هستند. در چنین کشوری که فحشا آزاده و فروش مشروبات الکلی ممنوعه، کسی مشکلی با اوضاع بد دختران نداره. اما فروش مشروبات الکلی رو در تضاد فرهنگ و اعتقادات مردم میدونن. به همین دلیل هم در اینجا در کنار گوشت خوک مشروبات الکلی هم پیدا نمیشه. دوست خوبم با لایک و سابسکرایب کانال ما رو حمایت کنید. مرسی از شما.